موضوع درس امروزی ما به نام تورس، اگزوستروسیس اند آستیوما یاد میشه. یا درسی را که امروز ما شما میخوانیم درس تورس است، اگزوستروسیس اند آستیوما است که در قدم اول میخوانیم که what is osteoma. Osteoma را قسم تعریف کرده، میگه osteoma is a benign neoplasm characterized by a proliferation of either compact or cancellous bone, usually in an endosteal or periosteal location. اولتر از همه شما باید بفهمین که معنی بیناین به این معنا که خبیث نیست، سلیم است. نیوپلازم چی معنا؟ نیوپلازم به معنای ازی که رشد انساج به شکل غیر نرمال، یعنی وقتی که انساج باشه، اوزام باشه، رشد کنه، اما اینمی رشدش به شکل غیر نرمال باشه، ایره به نام چی یاد میکنه؟ نیوپلازم. میگه نیوپلازم is the growth of the tissue, abnormal growth of the tissue. یعنی انساجی که در چهار طرف از او قرار داره، چه انساج نرم است چه انساج سخت است، اما اینمی عضو قسمت از بدنتان که یا بون است یا انساج نرم است، یا عظم است یا انساج نرم، رشد کرده، اما اینمی رشد به شکل غیر نرمال بوده، یعنی پرولیفریشن یا تجمع حجرات زیادتر شده، که اینمی آستیوما یا اینمی تشکیل یک کتله یا یک ماده سلیم در انساج از اثر proliferation of compact یا cancellous بود. یعنی میتونه که در این عظم کامپکت رشد داشته باشه یا عظم کنسلس. عظم کامپکت یعنی عظم مندیبل اکثر اوقات میگه، و کنسلس عظم مگزیلر میگه در این قسمت، که کنسلس سپنجی بون، یعنی که از خود منفذدار باشه. یوزولی میتونه که در داخل اوزان باشه یا در قسمت بیرونیش در سطح پریاستیالش باشه، یا میتونه در قسمت داخل عظم باشه، و یا هم میتونه در سطح، مثلا در این قسمت که شما میبینین ایره میگه پریاستیل. در این قسمت که شما میبینین ایره به نام چی یاد میکنه؟ پریاستیل یاد میکنه. اینی قسمت مثلا در این قسمت اوزامتان یا در قسمت رویتان یا در داخل مندیبلتان به وجود آمد، اما اندوستیل اکثر اوقات وقت ظاهر میشه یا وقت شما میفهمین که خود همی بونتان یا در داخل عظم که به وجود آمده اونمو باعث پوندیدگی وزم شوه. مثلا اینمی آستیومایی که به وجود آمده در اونجا رشد کنه، کلان شوه و خود بونتان کس چی کنه، اکسپنژن کنه یا کلان شوه. اما در پریاستیل که هسته ای باز در تحت انساج می باشه، یعنی در لیر اوتر لیر بون به وجود میاد. پس ای بسیار شایع یا بسیار زود دیده میشه نسبت به اندواستیل. در اینجا چی گفته؟ در کلینیکل فیچرز یا امی تظاهرات کلینیکی چی رقم گفته؟ در اینجا گفته که the osteoma is not a common oral region. بسیار عام یا بسیار یک لیژن یا یک زخم که در این قسمت به وجود میاد بسیار کامن نیست، یعنی عام نیست، نادرن در اکثر اوقات در اکثر اشخاص دیده میشه. although it may arise in any age. پس میتونه در هر سن به وجود بیاید. It seems to be somewhat more common in young adult. اما سعی کنین از لحاظ موجودیت میتونه که در هر سن به وجود بیاید، در هر سن میتونه که یا به وجود بیاید، اما اینمی موجودیتش در اشخاصی که سنش در سن جوانی قرار داشته باشه بیشتر دیده میشه. The osteoma is a slow growing tumor and so the patient does not usually become alarmed. آستیوما که از بسیار میگه سرینه بطی رشد میکنه، بسیار آرام رشد میکنه. از این خاطر اکثر اوقات میگیم کسایی که مبتلا به این میباشه زودتر به این یعنی متوجه نمیشه. The osteoma of the endosteal origin is slower to present clinical manifestation since considerable growth must occur before there is expansion of the cortical plates. وقتی که میگه اینمی آستیوما در اندواستل یعنی در داخل عظم به وجود بیاید، اکثر اوقات میگه چون origin is slower to present clinical manifestation، یعنی تظاهرات کلینیکی را بسیار با آرامی و دیر بعد به وجود میاره، به خاطر که میگه since considerable growth must occur، به خاطر از اینکه اینمی تظاهرات کلینیکی را به وجود بیاره و یا به خاطر از اینکه مریض متوجه ازی شوه باید به اندازه کافی رشد کنه یا گروت کنه که معلوم شوه. Before there is expansion of the cortical plate. cortical plate خودش چی است؟
عظمتان که قرار داره در بالای ازی سعی کنین اگه کامپکت بون است اگه اسپنجی بون است بالای ازی یک لیر یا یک غشای دیگه از ما آمده کو سختتر است اینمی را به نام چیت میکنه کارتیکل پلیت وقتی که میگه اینمی عظم مندیبل یا مگزیلایتان در اینمی آستیوما در داخل از او رشد زیاد کنه باعث از این میشه که مندیبل یا مگزیلا کدام بون که است او اکسپنژن میکنه وقتی که اکسپنژن کرد یا کلان شد در اونجا شما دیده میتونید مثلا اکثر اوقات شاید قسم میبینین که یک طرف مندیبل یا مگزیلای تانه دست بزنین و طرف دیگه تانه بزنین میبینین که اسایمتری نیست در دو طرف مطلب یک طرفش کلان است رشدش زیاد است و از یک طرفش چی است کم است باز میبینین باز متوجه میشین که باید پیش دکتر برین در غیر از او شما متوجه از این نمیشین یا اکثر اوقات در روتین رادیوگراف شما میفهمین روتین رادیوگراف یعنی یک دندان تان درد میکنه پیش دکتر میرین که باید به شما او پی جی توصیه کنه وقتی که در او پی جی میبینین میگیرین بعد از زود تظاهرات رادیوگرافیک باعث از این میشه که شما را متوجه بسازه یا دکتر را متوجه بسازه که به شما بگوید multiple osteomas of the jaw as well as of long bones and skull are characteristic manifestation of the Gardner syndrome یعنی میتونه که در اکثر اوقات یا در اکثر بون یا در اکثر عظام بدنتان به وجود بیایه که اینی را میتونه میگه characteristic manifestation of the Gardner syndrome Gardner syndrome که از خودش یک rare inherited condition است که اکثر قسمت های بدن تانه چی میکنه مساب میسازه پس یک inherited یا یک مرض ارثی است که میتونه میگه در اکثر اوقات بدنتان به وجود بیاره دوم soft tissue osteoma که است soft tissue osteoma of the oral cavity is relatively uncommon a total of 25 cases from the literature being reviewed and reported by Kroll and his co-workers Osteoma of the soft tissue بسیار کم است که در انساج نرم یک ماس یا یک کتله تشکیل شود. تقریبا میگه در حدود 25 کیس یا 25 قضیه یا 25 ریپورت داده شده. توسط اینی دکتر یا عالم که در اینجا نامش گرفته و کوورکرز یا کسایی که در تیم که تزو کار میکرد. The lesion occurs almost exclusively in the tongue, although occasional cases are found in the buccal mucosa. They are at any age and present a firm nodule. اکثر اوقات میگه soft tissue osteoma که است در جایی که به وجود میایه یا در قسمت که اکثر اوقات ایره مساب میسازه تنگ زبانتان است که به وجود میایه یا بکل میکوسه یا مخاط قسمت بکلتان است که میگه خود نودیول یا اینمی جایی که کتله به وجود آمده فرم یعنی نرم است وقتی که شما جسم میکنین اما اگر اینمی آستیومای عظام باشه وقتی که شما جسم میکنین سخت میباشه اما اگر سافت تیشو باشه فرم یعنی نرم می باشه وقتی که فشار میتین بالای از او بسیار نرم می باشه و ایره میتونین که از شما از آبسه و از دیگه قسمت ها قسم تشخیص بدین که یار وقتی که شما چون اینجا ماست تشکیل شده در داخل از این آبسه یا چرک چیز قرار نداره The lesion may range up to 2 centimeters as studied by Kroll. All the soft tissue osteoma is rare, but out of the 25 cases studied, 80 of them were female, 7 of them were male. در اینجا چی گفتم میگه امی خود لژن یا زخم که به وجود میاد اکثر اوقات 2 mm می باشه. اینجا براتون گفته اکثر اوقات 2 mm می باشه. اما میتونه که به مرور زمان اگر بالکل دقیقی از این نشه ای کلان هم شده میتونه اما تا 2 mm ریپورت زیاد از این آمده در اینجا گفته که 25 قضیه چی شده مطالعه شده یا راپور داده شده که 18 از یا خانماست و 7 از یا چی هستک میل هستک پس به این معنا که همی میل and فیمیل ریشیو از این که هست در خانما نسبت به مردها زیادتر راپور داده شده یا ریپورت داده شده در اینجا که است در radiographic feature که است چی میگه؟ میگه the central lesion usually appear within a jaw as well circumscribed radiopaque mass which is indistinguishable from scar bone. در اینجا چی گفتم؟ میگه وقتی که شما در رادیوگراف میبینین یک قسمت از عظم میبینین در این قسمت که سرکمسکرایب یعنی خوب ویل سرکمسکرایبر یعنی در جایی که به وجود آمده از انساجی که در 4 طرف یا عظامی که در 4 طرف از او قرار داره از یا خوب تشخیص میشه. Sometimes this osteoma diffuse but
اکثر اوقات میگه یا دیفیوز می باشه یعنی تیت می باشه، اکثر sometimes را گفته، اما اکثر اوقات که هست well circumscribed است. یعنی وقتی که دیفیوز باشه دکتر صاحب باز شما دقیق گفته نمیتونین که اینی قسمت از وزام گرفته. وقتی که well circumscribed باشه باز مشخص میگین که اینی قسمت که هست اینجا آستیوما یا عظم تشکیل شده دیگه. دوم but it must be differentiated from the chronic sclerosing osteomyelitis. اما میگه ای باید از osteomyelitis sclerosing که اونمو ساحه را سفید میسازه chronic osteomyelitis باید تشخیص تفریقی شود. The periosteal form of the disease also is manifested as a sclerotic mass. The periosteal یعنی می خود آستیومایی که در قسمت پیریاستیل به وجود میاد خودش مثلا سکلروتیک ماس یعنی یک ماس یا یک کتله به شکل سفید رنگ می باشه که یا به اینمی شکل می باشه. اما در آستیومایلیتس که می باشه باز در اون موجه عظم که عظم چهار طرفش بیش از حد تخریب شده می باشه، اورال هایجین ازی بیش از حد خراب می باشه، دندان یا اوزام که عظم که دو قسمت قرار داره بیش از حد خراب شده می باشه. اما در پریوستیل یا در آستیوما این چیزا موجود نمی باشه، به خاطر که آستیوما که هست اکثر اوقات در اشخاص جوان به وجود می آید. درست، اما آستیومایلیتس در اکثر اوقات که به وجود میاد یکی خود سن بسیار کلان می باشه، یکی مریض که می باشه هلت کامپرومایز می باشه، یعنی اکثر اوقات مریضای به وجود میاد آستیومایلیتس که یکی خود اورال هایجینش بسیار ضعیف باشه، یکی امیون دیفنس سیستم دفاعی بدنش بسیار کمزور باشه و یکی بدون از این چندین مریضی دیگه هم داشته باشه. مثلا مریضی های دیگه که مدیکال دیزیزز وازیات می باشه و دنتال دیزیز هم دو وازیات می باشه. اما در قسم اکثر اوقات در آستیوما که می باشه در آستیوما در جوانها به وجود می آید. دوم histological feature, the osteoma is composed either extremely dense compact bone or coarse cancellous bone. یعنی در این قسمت که هست میگه در جایی که یا به وجود میاد خود کامپکت بون یا کانسلس بون بسیار زیاد در اون قسمت چی می باشه مصاب می باشه، یعنی دنس می باشه، بسیار با هم زیاد تجمع کرده در اون قسمت، یعنی زیاد تشکیل شده. دوم in any given area the bone form appears normal. In any given area the bone form appears normal یعنی در هر جایی که اینمی آستیوما به وجود آمده در اونجا عظم بالکل نرمال به وجود میاد، صرف اوورگروت کرده، رشد زیاد شده در اون قسمت، یک کتله بسیار ضخیم را تشکیل داده در اون قسمت، و خودش هم عظم است. وقتی که زیاد دنس شوه، زیاد با هم یک جای شوه، اونمو قسمت ریدیلوسنسی یا اونمو سفیدی که در قسمت اکسری به وجود میاد اونمو زیاد دنس، اما خود بون نرمال است. The lesion is most often well circumscribed but not encapsulated. در اینجا چی میگه؟ encapsulated چی مانا؟ که جدا نشده، توسط کدام چیز پوش نشده، اما خود اینمی لیژن یا خود اینمی جایی که آستیوما به وجود آمده از چهار طرف سرحدات خود بسیار خوب مشخص معلوم میشه که اینجا عظم زیاد ساخته شده و اینجا در قسمت های دیگه نشده ساخته، اما توسط چیزی انکپسولیت یعنی پوش نشده، یعنی قسم نیست که باید بالکل جدا شده باشه. In some tumors, foci of the cartilage may be found, in which cases the term osteochondroma is often used. در اکثر اوقات میگیم حجرات که مثلا فوسای اکثر اوقات تومر فوسای اونمو حجرات هست که در میکروسکوپ معلوم میشه، یعنی حجرات تومر ساز است که باعث از این میشه که تومر به وجود میاره. اگر او رقم in which cases the term osteochondroma باز در او حالت به یا چی میشه استفاده میشه اگر اینی حجرات تحت میکروسکوپ دیده شده. اینجا treatment چی است؟ treatment consists of surgical removal. یک کتله یا یک عظم به وجود آمده، تداوی از چی است؟ شق بتین اونمو قسمت چی کنین؟ دور کنین، بردارین، اینمی تداوی شد. مثلا اکثر اوقات برداشتن از این توسط فریز می باشه، اکثر اوقات توسط آستیوتوم می باشه که توسط از اونمو عظم که دو قسمت آمده دورش میکنین، یک کانتور یا شکل نرمال برش میتین، دوباره پس او ساحه را شما چی میکنین؟ خیاطه گذاری میکنین. خب
دیگه گفته if the lesion is causing difficulty or if a prosthetic appliances to be constructed the osteoma does not recur after surgical removal. اکثر اوقات میگه شما وقت ایره ریموو میکنین که او پرابلماتیک شوه، بسیار کلان شوه، مشکل به وجود بیاره. و یا هم اکثر اوقات شما میخواین که اونجا پروستاتیک اپلاینس بتین. مثلا اکثر اوقات آستیوما در داخل دهن به وجود میاد و نمو عظم دونمو قسمتی که به وجود آمده عظم بسیار بسیار کلان شده. پس به خاطر از اینکه دنچر بتین و دنچر در اونجا بسیار خوب راحت کار کنه و باعث اذیت در انساج نرم نشه، او را باید پس کنین. و وقتی که ایره میگه شما دور کردین دوباره ای به وجود نمیاد. میگه do not recur after surgical removal، یعنی عود دوباره از این بسیار کم است، چانس دوباره به وجود آمدن از این نیست. Types of osteoma که است، osteoid osteoma که است میگه mostly occur in the jaw. osteoid osteoma در اکثر اوقات در جا به وجود میاد. جا یعنی مندیبل یا مگزیلا. ریزنش چی می باشه؟ تروما or inflammation. common etiology است. common etiology یعنی سبب که اسباب عام از این که است صدمه رسیدن و inflammation است که دونم قسمت persisting inflammation باشه، یعنی متداوم inflammation یا التهاب در اونجا به وجود میاد. یا اکثر اوقات اونمو زیاد تروما یا صدمه میبینه، پس این میگه osteoblastoma در این قسمت به وجود میاد. دومش که است benign ameloblastoma است. lacks the characteristic pain and the hollow of the sclerotic bone more than 1.5 سانتیمتر که در اینجا بیناین آستیوبلاستوما است. یعنی بیناین تایپ دوم از این بیناین آستیوبلاستوما است. lack the characteristic pain and the hollow of a sclerotic bone، یعنی این چیزی را که از خود نمی داشته باشه درد، که درد شامل از این نیست و اکثر اوقات همو ساحه که هست که the hollow of the sclerotic bone، همو جایی را که sclerotic bone یا بون سفید را که می سازه، سفید رنگ که رنگ از اون نسبت به رنگ عظم دیگه زیادتر از سورا نمی داشته باشه و more than 1.5 سانتیمتر که جایی را که مصاب می سازه یا جایی را که تخریب میکنه از 1.5 سانتیمتر بون، یعنی اکثر اوقات به این اندازه زخم دو قسمتی ها تشکیل میده. Osteoid osteoma را که شما میخوانید میگه the osteoid osteoma is benign tumor of bone which seldom been described in the jaw. Osteoid osteoma در جایی که به وجود میاد در اوزام به وجود میاد، در اوزام مندیبل و مگزیلا به وجود میاد. بیشتر در اینجا یا چی شده describe شده. Although true nature and etiology is still unknown, but some researchers have claimed that the lesion generally occur as a result of trauma or inflammation. تا به حال هم یا ایرت مشخص نکرده که می آستیوما که در این قسمت به وجود میایه ریزن اصلیش چی است، اما یا چیزی را که پیشنهاد کرده و یا چیزی را که گفته که اکثر اوقات یا از اثر تروما و انفلمیشن به وجود میایه. تا بالا دیگه چیز بر از یا پیشنهاد نکرده، یعنی نگفته که از اثر ازی به وجود میاد. چیزی که به وجود میاد یا گفته but still now they are not quite sure about this that the trauma or inflammation can cause this. تا بالا 100% مطمئن نیست که تروما و انفلمیشن، اما اکثر اوقات کیسایی که آمده یا صدمه دیدن و یا هم قبلا انفلمیشن هم متداوم بر از یا شده که osteoblastoma را به وجود آورده. Clinical feature که است میگه the osteoblastoma usually occur in young person seldom developing after the age of 30 years. اکثر اوقات میگه در اشخاصی که جوان باشه یا بعد از سن 30 سالگی یا چی میشه رشد میکنه. Osteoblastoma is more predominant in males compared to female by the ratio. به خاطر که اکثر اوقات به التهاب زیاد و یا به صدمه زیادی که وارد میشه مردها نسبت به خانمها زیاد به این مواجه هستند. از این خاطر گفته که ریشیوی مردها و خانمها 2:1، یعنی 2% مردها مصاب میشن، 1% خانمها مصاب میشن. One of the chief symptoms of the condition is severe pain. به خاطر که سیویر پین به خاطر از این است اونجا انساج که قرار داره، اویه که قرار داره، عصب که قرار داره، وقتی که یا سن یعنی می رشد اینمی زیاد میشه باعث از این میشه که فشار بالای انساج وایتال بیاره.
اینمی باعث از این میشه که یک درد شدید بالای دونمو قسمت شامل می باشه، به خاطر که عضلات استرچ میشه، فشار بالای اویه میه، فشار بالای عصب میه. پس سیویر پین یکی از سیمتوم از است. مثلا مریض وقتی که پیش شما میه میگه دکتر صاحب اینمی قسمت کلکم پیش است، یا اینمی قسمت حد هر قسمتی که به وجود آمده یا در داخل دهان در جای برتان میگه که اینمی قسمت پیش است، حد اکثر اوقات درد میکنه. دوم، the pain of the osteoma is described and relenting and sharp. ایره چی گفته که میگه درد که به وجود میاد اکثر اوقات چی می باشه؟ بسیار شدید می باشه. worse at night که در طرف شب چی میشه؟ از طرف شب زیاد میشه. localized swelling of the soft tissue over the involved area of the bone may occur and may be tender. امی قسمت که osteoma به وجود میاد، localized swelling یعنی اونمو انساجی که در اونمو اطراف قرار داره یا چی میشه؟ localized swelling میکنه، یعنی اینمی قسمت هم انساج هم میپنده and may be tender و با وقت که شما او را دست میزنین یا لمس میکنین یا جس میکنین دردناک میباشه. وقتی که شما ایره میخواین معاینه کنین و یا میخواین که قسمت دست بزنین اونمو جایی که به وجود آمده این قسمت چی رقم میباشه؟ دردناک میباشه، تندر میباشه. تندر یعنی وقتی که شما لمس میکنین یا دست میزنین اون ناحیه دردناک میباشه. Oral manifestation یعنی در داخل تظاهرات کلینیکیش در داخل دهن به کدام شکل میباشه؟ It present both in maxilla as well as mandible. در maxilla و در mandible در هر دوش به وجود بیاره. 7 cases Green had studied 4 of mandible 3 of maxilla. 7 کیس آمده که 3 کیسش که امی osteoma به وجود آمده در منdible بود، در منdible 4 کیسش در منdible بوده و 3 در maxilla. Out of maxilla lesion 3 were in the body of 3 were in the body 1 in condyle. در مگزیلم اینمی کیسایی که آمده 3 تایش در بادی بود، در خود بادی of the mandible بود و یکی هم در قسمت کاندایل منdible بود. While on maxillary region involved the antrum. Antrum یعنی در قسمتی که در maxillary bone یا در این قسمت که شما میبینین در قسمت دینمی قسمت مگزیلا. انترم یعنی در قسمت داخلی، در جایی که مگزیلا بون مگزیلا می باشه در اونمو قسمت به وجود آمده. The radiographic feature چی معنا میگه؟ Radiographically the osteoma present a pathognomic picture characterized by a small ovoid or round radiolucent area surrounded by a rim of sclerotic bone. در اینجا در این قسمت بر شما چی میگه؟ وقتی که شما در رادیوگراف ایره میبینین، در رادیوگراف چیزی را که بر شما نشان میده یک قسمت از بون است که در رادیولوسنسی شما میبینین small ovoid or round radiolucent area، یک ساحه رادیولوسنسی راوند یا ovoid. ovoid یعنی به شکل تربوز یا تخم مانند را در قسمت عظم شما میبینین. surrounded by a rim of sclerotic bone. surrounded by a rim of sclerotic bone یعنی که چهار طرف از این چیزی را که یا پوشانیده یا چیزی را که یا سراوند ساخته احاطه کرده sclerotic bone. a rim of sclerotic bone یعنی یک جدار نازک sclerotic bone چهار طرف از این را احاطه کرده. The certain radiolucency may exhibit some calcification. The lesion itself is larger than 1 centimeter in diameter. خود کتله که شما میبینین یعنی central radiolucency may exhibit some calcification. اینجا چی گفته که چهار طرف از این توسط یک عظم سکلروتیک بون یعنی یک عظم سفیدتر که نسبت به چهار طرف از او اینمی بون زیاد سکلروتیک است احاطه شده، اما خود امی کتله که در داخل قرار داره ایام سکلروتیک است، ایام کلسیفاید است. کلسیفیکیشن چی مانا؟ که در اکسری ایام سفید رنگ معلوم میشه. کلسیفاید است، سخت است. چیزی که سخت باشه او در اکسری چی معلوم میشه؟ سفید رنگ معلوم میشه که سایز از این گفته سایزش 1 سانتیمتر in diameter است. فهمیده شد تا این قسمت؟ Histological feature که میگه the microscopic appearance of the osteoma is characterized and consists of the central nodule composed of the compact osteoid tissue. در قسمت از یک نودیولس یا نودیول است که او خودش کامپوست یعنی شامل کامپکت بون تیشو است، یعنی انساج عظم کامپکت است، یعنی خود عظم کامپکت یا حجرات اونمو باعث از این شده که اینجا یک نودیول یا یک کتله را بسازه. Varies in degree of calcification که calcification یا سختیش فرق میکنه.
Formation of definite trabeculae occur particularly in older region outlined by active osteoblasts. The overlying periosteum exhibit new bone formation, and in this interstitial tissue collection of the lymphocyte may be noted. در اینجا دیگه چی گفته که overlying tissue periosteum که است exhibit new bone formation، یعنی اونمو عظم پریوستیم را که شما میبینید دو قسمت میگه، چیزی که یا ساختش چیزی که دیده میشه است تشکیل نسج نو عظمی و همچنان در حجرات یا انساجی که شما تجمع میکنین یا تیشویی که دو قسمت میباشه collection of the lymphocyte may be noted که حجرات lymphocyte در اونجا زیادتر دیده شده. Formation of definite trabeculae occur یعنی particularly in older lesion outlined by osteoblasts. Trabeculae اگه از من نوع trabeculae ساخته میشه که توسط چی outlined by active osteoblast. osteoblast حجرات است که دو قسمت باعث ساخت ساز عظام میشه که میبینین که اونمو active osteoblast هم در histological feature شما دیده میتونین. خب این بود درس آستیوما و یا هم آستیاید آستیوما بود. حال درس دومتان که از به نام تورس پلاتین یاد میشه. خب اکثر اوقات شما شاید دیده باشین که در قسمت کام در وسط یک بارزه از میر شما میبینین که ایره به نام تورس پلاتین یاد میشه یا پلاتینس، تورای پلاتینی یا پلاتال تورس یا پلاتال تورای یاد میشه. is a bony protrusion on the palate. خود از تورس پلاتین چی مانا؟ a bony protrusion یعنی یک بارزه، یعنی در جایی که عظم زیاد ساخته شده پروتروژن کرده باشه، بیرون برآمده باشه از انساج از عظام جوار خود در چهار طرف از او قرار داره. اینو بنام چی میشه؟ تورای of the palate. میگه palatal tori are usually present on the midline of the hard palate. در قسمت وسط hard palate یا قرار داره. Most palatal tori are less than 2 cm in diameter, but their size can change throughout life. اکثر اوقات میگه سایز از یا که آورده شده یا سایز از یا که بر شما ریپورت داده شده 2 سانتی متر است. وقتی که شما ایره چک میکنین سایز از 2 سانتی متر، اما اگه اینمی رقم شما بانین به مرور زمان آهسته آهسته یا چی میکنن؟ گروت یا رشد میکنن. پس اکثر اوقات شما که میبینین در اینی قسمت اینجا یک بارزه از میر شما میبینین که 2 سانتی متر میتونه بوده، اما اکثر اوقات یاد کجا به وجود میاد؟ مید پلاتین. د مید پلاتین سوچر که است یا در اینی قسمت یا به وجود میاد که امی طرف مساب میسازه، امی طرف هارد پلات یا کام سختتان مساب میسازه. تایپس که است اکثر اوقات میگه به شکل فلات تورای میباشه که در قسمت midline of the palate and extends symmetrically to either side. به شکل فلات تورای موجود می باشه و به شکل مساویانه هر دو طرف کام مساب می سازه. دومش گفته به شکل spindle shape است. have a ridge located at their midline. سپندل تورای یعنی به شکل سپندل یا به شکل یک ریج در قسمت وسط موقع داره. نودولار تورای have multiple bony growth that can each have their own base. میتونه به شکل نودولار تورای باشه و یا هم لوبولار تورای باشه که نودولار تورای به شکل نودیول در چندین جای گروت میکنه، در چندین قسمت به وجود میاد یا در چندین قسمت هارد پلت به وجود میاد. میگه that can each have their own base که یعنی بیس یا قسمت قاعده از هر کدامش جدا به شکل نودیول پالو یکی دیگه به وجود میاد. یا به شکل لوبولار have multiple bony growth with a common base. یا لوبولار می باشه مثلا بیس یکی می باشه اما میبینید که اینمی بیسش یکی است اما بالا در جاهای مختلفی یا رشد کرده. میتونه به شکل فلات تورای باشه، میتونه به شکل سپندل شیپ باشه، میتونه به شکل نودولار باشه یا لوبولار باشه که دی قسمت شما میتونین دیده. باز در اکثر نودولار کاستک یا لوبولار کاستک در لوبولار گفته میگه هفت گروت یک از یک قسمت کرده اما بالا که آمده امی بارزه هایش فرق میکنه در هر قسمتی چی شده. اما نودول که به شکل نودول یعنی به شکل خورترک چندین جای گرفته یا اینجا میبینین که تمام از این میبینین در شکل در کدام قسمت است مدلاین چی ساخته مبتلا ساخته در قسمت مدلاین میباشه. یا خب کیسز یا کاززش که کازز از این است although some researchers suggest palatal tori to be an autosomal dominant.
اکثر اوقات اتوسومال دومیننت یا اتوسومال ریسیور چی معنا؟ در اتوسومال دومیننت به این معنا که یک جین تغییر یافته می باشه. یعنی اکثر اوقات کسایی می باشن که پدر و مادر اینمی را داشت، اما طفلی که به وجود میاد اینمی را می داشته باشه. پس this is autosomal dominant. It is generally believed that the palatal tori are caused by several factors. اما اکثر اوقات گفته که چندین فاکتورهای دیگه بدون اتوزومال دومیننت هم موجود می باشه که یاره به وجود بیاره. They are more common in early adult life and can increase in size. اولش اکثر اوقات میتونه که میگه در early adult life یعنی در نوجوانی به وجود میتونه آمده و increase in size هم کرده میتونه. In some older people the size of the tori may decrease due to the bone resorption. در اکثر اوقات میگه سن وقتی که بسیار زیاد میشه یا به وجود آمده می باشه یا متوجه نمیشن به خاطر از اینکه ریزارپشن بون میشه، از این خاطر میگه میتونه که یا سایزش کم شود. It is believed that the tori of the lower jaw are the result of the local stresses and do not due solely to genetic influence. اکثر اوقات میگه بعضی اوقات که تورای در مندیبل به وجود میاد اکثر اوقات از result of local stresses، یعنی کسایی که زیاد تشویش میکنن به حد فشار سر زیاد میباشه، اما این میگه به ژنتیک ترجیح داده نشده، یعنی مربوط ژنتیک نمیشه. این اکثر اوقات کسایی میباشن که بیش از حد استرس میداشته باشن. پس در اکثر اوقات میتونه که اتوزومال باشه یعنی ژنتیک باشه. اتوزومال دومیننت به این معنی که ژنتیکلی است. و در مندیبل که است اکثر اوقات گفته که تورای اف د لوور جا که است که اکثر اوقات از لوکال استرس که مریض می داشته باشه به وجود می آید. میتونه اینی رو به شکل سپندل شیپ میگه، به شکل اگرج در قسمت وسط ساخته شده. خب اکثر اوقات why we remove this؟ چرا ما میخوایم که رو پس کنیم؟ میشه یک دلیلی که ما رو پس میکنیم میشه که السر زیاد به وجود بیاده اینجا، و یا هم مریض وقتی که رشد زیاد میکنه مریض کتش ناراحت میباشه. سیوم وقتی ما رو پس میکنیم که به مریض دنچر میتیم. این خود در این عکس که شما میبینین مریض تمام دنداناش سالم است و در دهن موجود است، اما اکثر اوقات مریض در این قسمت دهن خود هیچ دندان نداره و شما میخواین که او را بر از او دنچر بتین. وقتی که در وسط به این رقم بارزه از می داشته باشه دنچرتان راکینگ است. راکینگ به این معنی کشتی های خردرک خود دیدین، وقتی که شما در کشتی میرین یک طرف کشتی که میشینین دیگه طرف بلند میشه، دیگه طرف که میشینین دیگه طرف بلند میشه. این به نام راکینگ میگه. یعنی باعث از این میشه اگه در یک طرف مریض غذا بخوره طرف دیگه دنچر بلند میشه، و اگه در دیگه طرف در قسم در همی کوادرنت ساید مختلف نان بخورد از ساید مقابلش خود دنچر بلند میشه. پس از این خاطر ایده شما دور میکنین. Treatment از این که است palatal tori are usually a clinical finding with no treatment necessary. یعنی کدام تریتمنت لازم یا ضروری که باید پس شود نیست، چیز necessary نیست. It is possible for ulcer to form on the area of the tori due to repeated trauma. وقتی که اکثر اوقات میشه که در اینجا زخم به وجود میاد از اثر از اینکه تروما میرسه، صدمه بر ازی میرسه، اونم قسمت زخم میشه و مریض زیاد آزرده میسازه. یک ریزن. Also the tori may complicate the fabrication of the denture. وقتی که شما دنچر mostly مریضایی که تورای خود دور میکنن دنچر میسازه. اکثر اوقات شاید قسمت کام یا پلت خود تورای یا می بارزه از می بسیار کم داشته باشه و عادت کده مریض بیخی کد از او، به خاطر که از وقتی که این جوان شده اینمی حالت هست، اما نه درد داره نه مریض اذیت میکنه و اکثر اوقات مریض خو از سرجری میترسه که باز بگویی که هضمت قطع میشه و دور میشه و ای باز پس خیاطه گذاری میشه، خب بیخی میترسه، میگه نه مشکل به ما ایجاد نمیکنه. اما وقتی که تقاضای سن بالا، وقتی که سن بالا میره در او حالت باز یک مشکل به وجود میاد که شما وقتی به مریض دنچر میتین، دنچر در اینجا کامپلیکیت فابریکیشن اف د دنچر، یعنی در این قسمت همین خود ساخت ساز دنچرتان هم مغلق میسازه، یعنی نمیشه که در اون قسمت هم مگزیلری یا مندیبولار تورای باشه هم شما برش دنچر بتین. از این خاطر if removal of the tori is needed surgery can be done to reduce the amount of the bone present. سرجری چی میکنه؟ وقتی که شما سرجری میکنین قسمت مقابلش خو موجود میباشه در این قسمت
در این قسمت وقتی که شما میبینین در اینجا شما باز دکتر صاحبا دو نوع فلپ میدید. یکی فلپ X است، یکی فلپ Y است. در فلپ X اکثر اوقات، در فلپ Y اکثر اوقات گفته میگه اگه سایز خود تورایتان خردترک باشه، اگه سایز خود تورایتان خردترک باشه، در این قسمت یک وای فلپ میتین. وای فلپ به این معنی که در قسمت یک در خط وسط یک انسیژن یا شق میتین و دو طرف از اینی دو طرف شما شق میتین، ایره به نام ریلیزینگ انسیژن یاد میکنه. فهمیده شد؟ ایره به نام چی یاد میکنه؟ ریلیزینگ انسیژن. یک شق که در قسمت وسط شما دادین، باز در دو طرف از شما یک دو شق دیگه میتین که ایره به نام ریلیزینگ انسیژن میگه. ریلیزینگ انسیژن به این معنی که وقت شما ایره دور میکنین ساحه زیاد براتون باز میشه. مثلا اگه اینمی ریلیزینگ انسیژن در این قسمت نتین یک خط وسط یا در قسمت وسطش یک شق بتین، وقتی که دور میکنین ساحه براتون زیاد معلوم نمیشه. در اینجا گفته اگه سایز نودیولتان یا سایز اینمی تورایتان 2 باشه میتونه که شما فلپ وای بتین. اما میگه اگه فلپ سایز امی خود تورایتان کلان بود، باز شما اینمی دو ریلیزینگ انسیژن در قسمت آخرش هم میتین که ایره به نام چیت میکنه فلپ X و فلپ وای که صرف در قسمت نودیول که قرار میداشته باشه ایره شما میتین. در اینجا چی گفته؟ ای خود تریتمنت شد که به این شکل شما تریتمنت میتونید. اما سرجیکال ریموول از این چطور است؟ میگه the maxillary tora is only removed in an instance where it is problematic. وقت شما ضرورت به دور کردن از او دارین که باعث مشکل ایجاد کنه. These include cases where an edentulous patient it extends to the vibrating lab, preventing a posterior seal of the denture and posterior seal at the fovea palatine. فوویا پلاتین در قسمت پوستیر پلاتال سیل می باشه. وقتی که میگه تورس موجود باشه، دنچر که شما میتین یکی خوراکینگ میه، یکی در جور کردن از اون مشکل به وجود میه، یکی دوم پوستیر پلاتال سیل نمیه. یعنی وقتی که مریض دنچر میپوشه، هیچ هوا وقتی که مریض گپ میزنه یا چیزی را میخوره مینوشه، هیچ چیز باید داخل خود دنچر از قسمت آخرش نره. این میره به نام پوستیر پلاتال سیل میگه. اگه هوا بره یا چیز داخل از او بره، باعث از این میشه که دنچر بفته در وقت گپ زدن یا در وقت نان خوردن. Other indication for removal include frequent trauma to the torus, opening to its size or the thickness of the mucoperiosteal overlying it, disturbance of speech and rapid growth in the patient who are cancer phobic. اکثر اوقات دیگه حالتا یا دیگه اندیکیشن یا واقعیت که شما ایره میخواین دور کنین، یکی سایزش است، یکی تروما است که اکثر اوقات تروما زد پرس میرسه و یکی هم تنینگ آف دی میکوپری. تنینگ چی مانه؟ وقتی که میکوپریاستم یعنی غشایی که بالا از او، انساج نرمی که بالا از او قرار داشته باشه، وقتی که سایز از این کلان میشه و خود انساج بسیار تن میشه، بسیار باریک میشه، میشه به صحبت کردن مریض پرابلم ایجاد کنه. رپید گرو who are cancer phobic. اکثر اوقات کسایی که بسیار یعنی کانسر فوبیک می باشه، یعنی مبتلا به کانسر میشه، دویج گروت زیاد میشه، از این خاطر شما او را چی میکنین؟ دور میکنین به اینی طریق. یا به کدام طریق؟ مثلا در اینجا نودیول قرار داره یا نه؟ درست ایره شما وقتی که در این حالت آوردین یک شق عمودی میدین، به شکل عمود یک شق میدین. اگه سایزش خرد بود، یک دور لیزینگ انسیژن در اینجا میدین. اگه دیدین که سایز بسیار کلان است، ساحه دید براتون واضح نیست، سعی کنین سرجری یا شق شما میدین، به خاطر از این میدین که ساحه دیدتان خوب شود. اگه ساحه دیدتان خراب بود، باز شما چی میکنین؟ یک دو شق در قسمت پایان از یوم میدین، توسط خود تار خیاطه ایره دور میکنین یا دور میگیرین. بعد از او اینی میره که دور گرفتین، شق که دادین توسط آستیوتوم هم میتونین. اما آستیوتوم اکثر اوقات صدمه به عظم میرسانه، باعث فرکچر میشه. شما که سلو سپلیت هند پیس ایره به چند پیس یا چند پارچه قطع میکنین. وقتی هر پارچهش جدا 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 میبردارین، وقتی که برداشتین آل اینجا یک بارزه از می بود، حال انساج بسیار بر راحتی به یکی دیگر نزدیک میشه. پس خیاطه گذاری میکنین، به مریض میگین که باید در قسمت اورال هایجین یا همی حفظ الصحه خود بسیار کوشا باشه. دیگه چند وقت شما از چیزهای بسیار تند و تلخ و تیز
پرهیز میتین یا یک هفته نورمال اورال هایجین برش میگین 24 ساعت بعد شما میتونین در کت آب در آب گرم نمک بندازین کلی کنین برس باید کنن حفظ سحر درست مراعات کنن یک هفته بعد شما پس خیاطه گذاری را دور میکنین جایی که شما خیاطه گذاری کردین بس خلاص. Prevalence of the palatal tori range from 9 to 60% and are more common that the bony growth occur on the mandible known as a Torus mandibulae. اینمی چی استک تورس مندیبل اگر در قسمت یا تورایی که در قسمت مندیبل به وجود میاد به نام تورس mandibularis یا تورس مندیبل یاد میشه. The palatal tori are more common in Asian, Native Americans and Inuit population and are twice as common in females. در کسایی که به وجود میاد کسایی که در آسیا زندگی میکنه نیتیف امریکن یعنی کسایی که اصلی امریکن هستند و در کسایی که خانم ها زیاد به وجود میاد. In United States the prevalence is 20 to 35% of the population. در United States یا در امریکا که هست prevalence یا موجودیت از زیر گفته که به کدام اندازه population یا نفوس شانه مبتلا میسازه. خب حال یک موضوع دیگه است به نام اگزوستوسیس. خب اگزوستوسیس هم اونمو شکل است بارزه از می است اما فرق میکنه موقعیت از این. مثلا اگه شما او را میگین که تورای پلتاین یا تورس مندیبولای ایره اگزوستوسیس میگین اکثر اوقات در قسمت بکل زیاد به وجود میاد از این خاطر ایره به نام چی یاد میکنن بکل اگزوستوسیس is an exostosis یا bone prominence on the buccal surface یا cheek side of the alveolar ridge مگزیلا یا مندیبل. اکثر اوقات این بارزه از می که است در قسمت مندیبل یا مگزیلا به وجود میاد. More common seen in maxilla than mandible, buccal exostosis are considerable to be site specific. اکثر اوقات میگه در مگزیلا زیاد به وجود میاد نسبت به مندیبل و یا سایت اسپسیفیک است یعنی در مشخص اکثر اوقات بیشتر و بیشتر یا در سایت مشخص به وجود میاد که به نام چی میشه buccal exostosis. از این خاطر یا میتونه در قسمت lingual به وجود بیاد به نام چی میشه lingual exostosis. Buccal exostosis do not usually present until adult life, and some considerable buccal exostosis to be variation of normal anatomy rather than disease. اکثر اوقات میگه do not usually present until adult life تا وقتی که طفل جوان میشه به وجود نمیاد و دوم چی گفته and some considerable buccal exostosis to be a variation of the normal anatomy rather than disease. یعنی امی خود اگزوستوسیس که هستک باعث از این میشه که اناتومی اون مساحرت تغییر بده اما یا دیزیز نیستن کدام امراض نیستن که باعث از این به مالگننسی مبدل شود. Bone is thought to become hyperplastic consisting of mature cortical and tubercular bone with a smooth outer surface. اونمو بون حجرات اونمو بون در اونجا چی میشه هایپرپلاستیک میشه یعنی حجرات زیاد در اونمو قسمت تشکیل میشه اما سموت سرفیس تشکیل میده with a smooth outer surface. قسمت خارجی نمی از exostosis که smooth یا لشم هستند. They are less common when compared with mandibular tori. اما میگه اگه کت mandibular tori شما ایره مقایسه کنین یا less common است یعنی بسیار کم یا نادر می باشه نسبت به mandibular tori. میبینین دی قسمت در اکثر اوقات دی قسمت کش با وجود میاد بارزه از می اینی میره به نام exostosis یاد میکنه چون در قسمت باز چی گفته میگه most of them یا اکثر اوقات یا در قسمت ناحیه پریمولر به وجود میاد از خاطر اینی قسمت ناحیه پریمولر به نام بکل یاد میکنه یعنی مخاطی که دی قسمت یا روی که دی قسمت قرار داره ایره به نام بکل یاد میکنه اگر دی قسمت به وجود میاد با زیر لیبیال اگزوستوسیس یاد میکنه اگر دی قسمت داخل دی قسمت داخل به وجود میاد لینگوال اگزوستوسیس یاد میکنه یا پالتال اگزوستوسیس یاد میکنه. اما پالتال تورای چی میگه که در مدلاین به وجود میاد یا دورتر از مدلاین یعنی هر قسمت از این خاطر یاره گفته که سایت اسپسیفیک است یعنی در یک ساحه یا در یک ناحیه مشخص به وجود میاد در قسمت بکل به وجود میاد از این خاطر یاره به نام چی میکنن بکل اگزوستوسیس و موستلی در ناحیه چی به وجود میاد پریمولر به وجود میاد. Sign and symptom exostosis are bony hermatomas which are non-malignant nodular outgrowth of the dense cortical bone that are relatively avascular. ایره buccal exostosis که هستک میگه یک بارزه ازمی هستک
که مالگننسی نداره، یعنی خباثت نداره، به شکل یک نودیول یا یک نود اوتگروت میکنه یا رشد عظمی میکنه که دنس کورتیکال بون دتا ریلیتیولی اواسکولار، که دنس کورتیکال بون می باشه یعنی اونمو قسمت عظم بسیار دنس می باشه و اواسکولار می باشه یعنی بلاد سپلای نمی داشته باشه. Buccal exostosis generally tend to be asymptomatic and are usually painless. اکثر اوقات میگه asymptomatic به این معنا اعراض و علائم نداره، اما چی می باشه؟ are usually painless، اکثر اوقات بدون درد می باشه، یعنی درد نمی داشته باشه. پس چیزی که به مریض سمتم یا اعراض علائم ایجاد نکنه و درد ایجاد نکنه ایت خوب مراجعه نمیکنه. However, they may increase patient concern about poor aesthetic and habit to perform oral hygiene procedure due to difficulty in cleaning around the area with a toothbrush and compromise periodontal health by causing food lodgement, which could lead to patient reporting increased bleeding when toothbrushing. اکثر اوقات چیزی که مریض وادار به این میسازه پور استاتیک است. استاتیک چی مانا؟ زیبایی کم. مثلا مریض خنده میکنه، اگزاستروسیس یا اینوی بارزه از می معلوم میشه، این برش بسیار ناراحت کننده است. دوم، در قسمت پاک کردن دهن می باشه، مثلا کلینینگ، یا نمیتونه توسط برس اونمون ناحیه که اگزاستروسیس به وجود آمده یا بارزه از می به وجود آمده درست پاک کنه و با اینمی باعث ازی میشه کامپرومایز پریدونتال هلت، یعنی خودش باعث ازی میشه که اینجا پریدونتال دیزیز، جنجیوایتس، پریدونتایتس به وجود میاد. از اثر چی؟ کازینگ فود لاجمنت، باعث ازی میشه که غذا در اونمو بند شود، which could lead to patient reporting increased bleeding with toothbrushing. و اینمی باعث ازی میشه که اکثر اوقات مریضا برتون میگه که دکتر صاحب وقتی که برس میکنم اونمو ناحیه خونریزی می داشته باشه. دیگه چی گفته؟ ساین چی گفته؟ یکی سمتم است، یکی ساین یا علائم که شما میبینین یا چی میتونه بوده. They tend to appear in early adolescence and may very slowly increase in size with time. اکثر اوقات در جوانها به وجود میاد و بسیار کم با گذشت زمان تغییر میکنه. Buccal exostosis generally occur bilaterally، دو جانبه، همی طرف هر دو طرف دهانتان مساب ساخته میتونه. در پریمولر و مولر ریجن زیاد به وجود میاد. Found usually، معمولا در ناحیه پریمولر و مولر ریجن به وجود میاد. قسمت دندانای پریمولر و مولرتان به وجود میاد. This benign growth affect both jaws. میتونه که در مندیبل به وجود بیاد، میتونه در مگزیلا به وجود بیاد. The maxilla is shown to display a higher prevalence rate of 5.1 باز per 1 in comparison to mandible. یعنی اگر با مندیبل مقایسه کنیم 5 مرتبه بیشتر در مگزیلا به وجود میاد نسبت به مندیبل. Male are afflicted more than females with a prevalence of 1.66 per 1 in all intraoral location. یعنی اگر ریشو یا میل فیمیل ما مقایسه کنیم، اینمی بکل اگزوستروسیس که هست میگه در مردها نسبت به خانمها زیادتر، یعنی مردها را نسبت به خانمها زیادتر مصاب میکنه. اینمی ریشوی از این چند است؟ 1/66، یعنی 1.5% مردا را زیادتر مصاب میسازه نسبت به خانمها. In all intraoral location، یعنی در هر جایی که به وجود میاد، به این معنی که صرف در قسمت بکل، یعنی در هر قسمتی که بکل اگزوستروسیس به وجود میاد یا اگزوستروسیس به وجود میاد، مردها را نسبت به خانمها زیادتر مصاب میکنه. دی اورلاین میکوز. بله صاحب. ډیر زیاتو وخت استاد محترم استاد معاذ احمد وای چې زه 8 بجې غواړم کلاس شروع کوم، نو تاسو کلاس ټیم شته دی یا څو دقیقې ورته صبر وکړه تر څو چې دا لیکل یا څو سلایډ پاتې دي. بیخي سم ده. The overlying mucosa appear to be stretched but intact and normal in color. Overlying mucosa یا مخاطی که بالای از این بارزه از می قرار داره، استرچ یکم کشیده می باشه. چرا؟ به خاطر که اونمو بارزه از می به شکل نودیول در جایی که وجود میاد مخاط کش میکنه، اما intact in color، لحاظ خود چی که هستک کلر یا رنگ هستک نارمال می باشه. دوم کازیس که هستک why buccal exostosis form an ulcer. The buccal exostosis form is unclear. چرا buccal exostosis ساخته میشه یا به وجود میاد تا بالم نامعلوم
معلوم نیست but maybe involve bruxism. اکثر اوقات گفته که کسایی که bruxism داره کلنچینگ and grinding موومنت داره ای باعث از این میشه که به وجود بیاد یا میتونه ژنتیک فاکتور باشه در این قسمت. Typically they first appear in early adulthood. اکثر اوقات یا میگه در early adulthood یعنی در نوجوانی یا چی میشه به وجود میاد. پس the reason is unclear still now. چرا به وجود میاد معلوم نیست. چیزی که یا گفته میتونه که بروکسیزم باشه و یا میتونه چی باشه ژنتیک فاکتور باشه. دیاگنوزیس اکثر اوقات چی رقم میشه؟ The presence of buccal exostosis can be diagnosed by both clinical examination and radiographical یا radiological interpretation of the oral cavity. میتونه از اثر معاینه که شما میکنین و یا میتونه از اثر اکسری به وجود بیاد که شما اکسری میگیرین. Clinically, buccal exostosis appear as a single broad-based mass, usually situated bilaterally in the premolar and molar region on the facial surface of the maxillary alveolar ridge. اکثر اوقات در کدام ساحه به وجود میاد؟ در ساحه پریمولر و در سرفیس بکل یا در بکل سرفیس به وجود میاد. اینجا فیشل گفته. فیشل معنایش بکل جمع لیبیل. وقتی که بر شما کسی فیشل سرفیس میگه به این معنی که میتونه در لیبیل سرفیس بیایه میتونه در بکل سرفیس بیایه. درست است؟ The mass is generally smooth, although in some cases a sharp bony prominence may be present resulting in tenderness beneath the mucosa. اکثر اوقات سموت ما گفتیم که عظم که به وجود میاد این سطح سموت است یا لشم است، اما اکثر اوقات بسیار یک بارزه از می داشته باشه، یک جای نقطه شارپ می داشته باشه که این خودش باعث از این میشه که مریض شکایت میکنه که دکتر صاحب این قسمت مخاط یا میکوسای ما درد میکنه وقتی که فشار بالاش میاد. Initial presentation usually occur in early adolescence and the lesion may slowly enlarge up to 3 to 4 centimeter in diameter. With the time, however, there is no malignant potential. میتونه میگه در نوجوانان به وجود بیاد سایز خود لیژن یا زخم که 3 تا 4 میتونه بوده و کدام potential malignancy یا رو به خباثت نمیره. Their tendency to grow in size may also contribute to periodontal diseases as a result foot buildup and the area of the lesion. اکثر اوقات یا تجمع مواد غذایی میشه. Radiographically گفته که exostosis can be identified as a round, well-defined structure which superimpose the root of the teeth, normally the premolar and molar region. اکثر اوقات گفته که buccal exostosis در رادیوگراف که است راوند یعنی بسیار مشخص معلوم میشه و در ناحیه پریمولر و مولر ریجن زیاد به وجود میاد که اکثر اوقات چیزی که یار دیاگنوز میکنه پانورامیک توموگرافی است یا همو او پی جی است و کان بین سی بی سی تی کان بین کامپیوتر توموگرافی است که یار چی میکنه دیاگنوز میکنه و کنفرم میکنه. An additional biopsy for diagnosis of the buccal exostosis is not usually recommended. اکثر اوقات میگه شما بیopسی نمیکنین که یزم قطع کنین و او را شما به لابراتوار روان کنین، اما اکثر اوقات به خاطر از اینکه به ملیگننسی یعنی به خاطر از اینکه تشویش خود رفع کنین میتونین سند کنین. دوم تریتمنت از اینکه است اول تریتمنت از این چی است؟ No treatment is required. در اول گفته که buccal exostosis do not commonly require treatment، اما تریتمنت از اینکه شما میکنین چند چیز میباشه. If there is neither pain or nor sensitivity, the buccal exostosis simply needs to be monitored with routine dental checkup. اگر کدام درد یا حساسیت نداره صرف وره شما اگزمن یعنی در چکاپتان میمانین. Patient are given oral hygiene. پس شما چی میکنین؟ با مریض چی را ادوایس میکنین؟ که شما باید برس کنین، گارگل کنین یا دهنتان آبکش کنین، ماوتواش استفاده کنین به خاطر که تجمع فود دبریس در اونجا نشه مواد غذایی. Due to it being difficult to clean around exostosis, periodontal disease can often occur as a result, and so this should be treated by the dentist or dental hygienist یا dental therapist. اکثر اوقات به خاطر که مشکلات پریودونتال به وجود میاره از این خاطر میشه که شما را تداوی کنید. There are however some occasion where treatment is required. اکثر اوقات میگه بعضی اوقات شما ضرورت دارین که را باید تداوی کنین. پس او کدام حالات میباشه؟ If the skin or land continually experiencing trauma due to the sharp foods.
اکثر اوقات میگه مخاط یا انساج نرم که بالا از او قرار داره بار بار صدمه میبینه، از اثر از او که تیز است، شارپ است، و از اثر غذایی که میخورین او را تخریب میکنه یا گوار میکنه. A prosthesis such as denture is required and cannot be adapted to the exostosis. اگر به مریض شما میخواستین که دنچر بتین، the growth reaches an unmanageable size، وقتی که سایز ازی بسیار کلان میشه و دیگه استاتیک ریزن ازی است. پس میبینین در سایز کسایی که دنچر میتین در این قسمت و در این قسمت بارزی از می داشته باشه، پریمولر مولر ریجن است. این شما باید پس کنین و یونیفارم ریجه بسازین. سرجیکال تریتمنت از این که استک، در سرجیکال تریتمنت از این چی استک؟ اونمون ناحیه که قرار داره اول لوکال انستیزیا میتین، بعد از شما اون جره چی میتین؟ میکو پریوستریال فلپ هم میبردارین، یعنی یک شق میتین، انسیژن میتین، انساج نرم دور میکنین. The bone then this bone will then be sent to for histopathological examination. به خاطر از اینکه توسط نیوپلاستیک به طرف مالگنینسی نره، میتونین که بون را که قطع کردین او را به لابراتوار روان کنین. بعد از او روتین پست اپراتیو اینستراکشن برش میتین که روتین پست اپراتیو اینستراکشن ای است که باید اورال هایجین خود مینتین کنه، دوای انتی بیوتیک خود به در منظم بخوره و پیشنت باید چی کنه؟ بعد از یک هفته بیاد در جایی که شما اونمو قسمت خیاطه گذاری کردین، خیاطه گذاریش پس میکنین، بس خلاص. به این شکل شما از انسیژن میتین، دور میسازین اوره، و یا به این شکل شما در قسمت سرفیس فیشیلش که باشه، یعنی قسمت مکمل اگزوستوسیس که در قسمت بارزی از میاد مکمل دور میکنین، پس خیاطه گذاری میکنین. بعد از یک هفته خیاطه گذاری از اینم دور میکنین و بس خلاص. و بر از او چی میتین؟ انتی بیوتیک باید بخوره، حفظ الصحه را بسیار مراعات کنه و بس اینمی. Epidemiology they are more common in males than females. در خانمان نسبت به در مردها نسبت به خانمان زیاد است. occurring in ratio about 5:1. 5% خانمان را مردا را مساوی میسازه 1% خانمان. They are strongly associated with the presence of torus mandibular and torus palatine. اکثر اوقات میگه یا در جای وجود میاد که او پرزنس و در اونجا تورس مندیبولار یا در اونجا مریض مندیبل تورس یا پالاتاین تورس هم داشته باشه.